سلام دوستا، خسته نباشید، صحت و سلامت باشید. امروز با ما همراه باشید به یک آموزشی منتو که بسیار خوشمزه، طرفدار زیاد داره. موادای لازمه که ما ده 1.5 کیلو گوشت چرخ کده، 2 کیلو پیاز میگیرم. من یک کم پیاز زرد میکنم که گوشت کم تفت میدم که بوی خامی گوشت گرفته شود. گوشت